سلام علیکم. امروز نه رسیپی از ماست شربت جام شیری که یک سپیشل درینکه. حتما ازی برای افطار خود ترای کن. ما مطمئنم خوش میاد. برای جور کردن از این چیزایی که در کار است و ناستن 1 کیلو شیر، پستی بادام که بلده ازو 25 تا 30 دانه بادام را از شاو تا صبح میلی منی آو که ام نرم شونه ام پوست چشی داسانی جدا شونه. یا اگه عجله دارین میتونین دمنی آو بلده داد قور جوش بدین. باز که کمک یک شد پوست چشی جدا کن. باز قد کمک شیر هر دمنی بلندر خوب بلند منی. 5 قاشق نانخوری بوره. ایلی تازه منی بلندر بلند منی. از او 1 قاشق چای خوری دکارم. 1 قاشق نانخوری کارنفلور. 1 قاشق نانخوری شیری خشک یعنی نیدو کیش قابل حذف است اگر نبود خیره. 1 قاشق نانخوری پسته. 1 قاشق نانخوری بادام. داخل بریزی دکار جام شیری یا روح افزا فرق نه کدامش باشه. اول شیر را منه یک ظرف شیونی. بعد از او بلیش 1 گلاس آب شیونی. شیر را میلی که جوش باید. شیر که جوش آمد بلی از او بوره را اضافه نی. ایل را و اینار خوب گرد منی. سر دیگ خوب بند منی و داتیش در میانه میلی که بوره شاوشنه. تقریبا 5 دقیقه وقت میگیره. بعد از او بلیش شیر خشک را اضافه نی. باز میکسچر بادام را اضافه نی و باز تا 5 دقیقه علمی رقم شور دیده موریده. باز بله کورنفلور کمک شیر میندازی و خوب گرد منی. کورنفلور را که بله شیر اضافه کردی باز تا 5 دقیقه ایر میلی که جوش بخوره و ایر شور دیده موری. بعد از او بله شیر بادام و پیستر اضافه نی. باز میلی که جوش باید. از اینکه دمنی از این نوشیدنی بادام و پیسته پس این طاقت هم میده. شیر که جوش آمد خوب شور میدی. باز چولیخ بندی برای 15 دقیقه میلی که یخ شونه. بعد از 15 دقیقه منی فریج برای 2 ساعت میلی که یخ شونه. اگر عجله داشتین میتونین منی فریزر یعنی بالا خانه فریجم بلین. بلده زو باید 40 دقیقه تا 1 ساعت بمونه. باز که خوب یخ شد بلش جام شیری یا روح افزا میندازی که در اینجا ما 4 قاشق نانخوری انداختم. شما اگر شیرینیش کمتر خوش دارین میتونین کمتر بندازین. اینجا سپیشل درینکی جام شیری آماده. کد بادام و پیسته تزیین کن و یخ نوشی جان کن. اگر از این ویدیو خوش ممدیر لایک کن، چینل مر سبسکرایب کن و نشانی زنگوله رم بزنید تا که هر ویدیوی نو مامات شما خبر شنید.